دوستان جلسه اول حسابی تمرین کردید؟ روی ساخت لول ها کاملا مسلطید؟ سلام به همه دوستان، من الهام کیانی هستم از کانال یوتیوب الهام آرکن لایف. خیلی خوشحالم که جلسه دوم رو با شما همراهم. در این جلسه ما اول آموزش رفع مشکل کپی کردن لول ها رو داریم و بعد ادامه مبحث لول ها. دوستان با دقت تمام مباحث رویت رو دنبال کنید و قدم به قدم مطالب رو با من پیش برید که در پایان دوره رویت بتونید به صورت کامل یک طراحی خیلی حرفه‌ای انجام بدید. اگر تا این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف رو سابسکرایب نکردی، همین الان لطفا سابسکرایب کن، نوتیفیکیشنت رو فعال کن تا اینکه هر پستی که گذاشتم هیچ مطلبی رو شما از دست ندید. اوکی، let's jump to the Revit. این صفحه رو باز کردم که جلسه گذشته با کمک کپی لول ها رو ترسیم کردیم. یه نگاه اجمالی بهش میندازیم. بچه‌ها همینطوری که میبینید اینجا لول هایی که به کمک دستور کپی ترسیم کردیم مشکی هستن، در صورتی که لول های دیفالتمون آبی هن. و یه نگاهی که به پراجکت براوزر در قسمت راست بندازیم میبینیم که فقط 2 تا لول داریم، انگار هیچ لولی تشکیل ندادیم. مشکل از کجاست؟ بریم یه دونه پروژه جدید باز کنیم تا براتون توضیح بدم. میریم نیو، پراجکت، متریک، اوکی. خب اولین کاری که گفتم باید انجام بدید اینه که باید یونیت ستاپتون رو تنظیم کنیم. پس شورتکات UN رو وارد میکنیم. در قسمت لنگس میذاریم روی میتر، راوندینگش رو میذاریم روی 2 decimal places و یونیت سیمبولش رو میذاریم روی متر M. اوکی و اوکی. خب برای ساخت لول گفتیم که چی؟ باید یکی از الیویشن ها رو باز کنیم. اینجا مثلا ما الیویشن 20 رو باز میکنیم. بچه میایم از طریق LL لول ها رو پیک میکنیم و میسازیم ببینیم که چه اتفاقی میافته. وقتی LL رو میزنیم، آفستی که وارد میکنیم، لول ها رو پیک میکنیم. اینجا اتفاقی که افتاده وقتی شما LL رو میزنید و میخواین یه لول رو بسازید، در اینجا نگاه کنید قسمت سمت چپ یه گزینه‌ای هست به اسم Make Plan View که حتما باید اکتیو باشه. چی میگه این؟ میگه که هر لولی که برای من در صفحه تولید میکنی پلان ویوشم بساز و در قسمت پراجکت براوزر اضافه کن. ولی وقتی که با دستور کپی اومدیم یه سری لول رو ساختیم، خود کپی دستور کپی متوجه نمیشه که چی رو داره کپی میکنه. پس هیچ پلان ویویی برای ما به وجود نمیاد، فقط میاد سیمبل لول رو از اینجا برمیداره کپی میکنه جای مد نظر ما قرار میده. خب حالا بعد برای حل این مشکل چی کار کنیم؟ میریم به تب ویو اینجا، بعد میریم پلان ویو و در این قسمت فلور پلان رو انتخاب میکنیم. اینجا باید چی کار کنیم؟ باید بیایم به رویت لول های جدیدی که ساختیم رو معرفی کنیم و بهش بگیم که برامون پلان ویو بسازه. چی کار میکنیم؟ میایم یا کنترل نگه میداریم دونه دونه انتخاب میکنیم لول ها رو، و یا اینکه نه، اولین لول رو انتخاب میکنیم، شیفت رو نگه میداریم، آخرین لول رو انتخاب میکنیم و اوکی. حالا اگه توجه کنید تمام لول هایی که با دستور کپی ساختیم دیگه پلان ویو داره، در پروجکت براوزر هست و اینکه همرنگ بقیه لول ها شده. خب بچه‌ها اینم راه حل مشکل رسم لول ها به کمک کپی. بریم ادامه مبحث لول ها. چند تا مورد دیگه هست که بسیار مهمه در مورد لول ها و باید شما یاد بگیرید. اولین موردش اینه که شما میتونید لول ها رو از طریق این قسمت با دبل کلیک کردن رو عدد ارتفاع لول و ارتفاعش رو تغییر بدین. چجوری؟ مثلا ما میخوایم این لول 3 رو ارتفاعش رو 80 سانت زیاد کنیم نسبت به لول 2. میایم یه 80 سانت بهش اضافه میکنیم، مثلا میشه 8 متر. خب
ولی باید توجه کنید وقتی که اینجا میایم ارتفاع یک لول رو زیاد میکنیم از ارتفاع طبقه بعد کسر میشه. اگر میخواین ارتفاع طبقه بعد تغییر نکنه پس به همون میزان باید به ارتفاع این طبقه اضافه کنیم. مثلا اینجا 80 سانت اضافه کردیم، اینجا هم 80 سانت اضافه میکنیم میشه 11 متر و 60 که ارتفاع این طبقه حفظ شه. فقط ارتفاع این طبقه حالا به هر دلیلی میخواستیم ارتفاع این طبقه بیشتر باشه. حالا یه کنترل زیر میزنیم به حالت اولیه برگردیم. بچه ها چیز مهمی که اینجا وجود داره اینه که ما باید برای استفاده بهینه از محیط رویت بیایم اسم لول ها رو تغییر بدیم و اسمی بذاریم که مختص اون طبقه است. مثلا ground floor، first floor، second floor. و نکته طلایی که اینجا وجود داره و حتما باید بهش توجه کنید چیه؟ اینه که توی رویت بر اساس حروف الفبا میاد فلور پلان رو طبقه بندی میکنه، یعنی سورت میکنه، بعدش بر اساس عدد. الان با توجه به کاری که خود رویت انجام داده اومده اول حروف الفبا رو اضافه کرده، بعد نسبت به عددها اینا رو سورس کرده. حالا ما برای اینکه بخوایم اسم هر لول رو تغییر بدیم بهتر که دست به اینا نزنیم. میتونیم L1 و L2 و L3 رو نگه داریم و برای رینیم کردنش کافیه که این قسمتش رو تغییر بدیم. حالا چند تا راه برای رینیم کردن داریم. اولین کاری که میتونیم برای تغییر اسم لول انجام بدیم اینه که اون لول رو انتخاب کنیم و روی اسمش دابل کلیک کنیم. یه خط فاصله کنار L1 میذاریم و اسم طبقه‌مون رو مینویسیم. حالا مثلا اینجا ground floor. اوکی. یه کنترل زی میزنیم. دومین کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که لولمون رو انتخاب کنیم، بریم توی properties، در قسمت identity data و name اینجا اسم لولمون رو تغییر بدیم. خط فاصله ground floor. اوکی. حالا من فعلا تغییر نمیدم که توضیحات بیشتری داریم اینجا. و حالت سوم اینه که شما برید یه رایت کلیک روی لول در پراجکت براوزر بکنید، رینیم رو بزنید و تغییر نیم رو اعمال کنید. و راه بعدی اینه که شما لولتون رو انتخاب کنید. اگه دارید از لپتاپ استفاده میکنید دکمه FN و F2 رو بگیرید، رینیم رو انجام بدین. اگر از PC استفاده میکنید انتخاب کنید و فقط F2 رو بزنید. خب با این روش راحت میریم اینو پاک میکنیم و اسم لولمون رو تغییر میدیم. بیایم با همدیگه اسم لول ها رو تغییر بدیم. چیکار میکنیم؟ میایم کاری که من میکنم و بهتون پیشنهاد میدم و تریکی که من همیشه میزنم اینه که من از L1 هیچ وقت 0 رو شروع نمیکنم، به خاطر اینکه ممکنه که قاطی کنم. مثلا لول L1 هم اگه L1 باشه فکر میکنیم مثلا فرست فلوره. پس میام چیکار میکنم؟ اینجا میایم رینیم رو میزنیم، مینویسیم L0 خط فاصله ground floor. دومی رو رینیم میکنیم، مینویسیم L1 خط فاصله first floor. حالا میریم سراغ سومی. از اینجا به بعد یه ذره دقت کنید، یه ذره متفاوت میشه. رینیم که میکنیم اینجا میزنیم L2 خط فاصله second floor. بچه ها وقتی از لول 2 به بعد در رویت ورژن 2024 شروع میکنیم به تغییر اسم، یه سوالی از ما میپرسه،
میگه که آیا میخواین بقیه قسمت هام تغییر بکنه؟ یعنی منظورش اینه که در اینجا در این قسمت لیول ها و در قسمت پراپرتیز اسمش تغییر بکنه. اگه شما بزنید yes، هم اینجا در این لیول سیمبل اسمش تغییر میکنه و هم در پراپرتیز اسمش تغییر میکنه. و اگر میخواین که دوباره این سوال رو ازتون نپرسه، شما این گزینه رو میزنین، یعنی تیک don't show me this message again رو میزنید و yes رو میزنید و از لیول 2 به بعد هر چی رو که تغییر بدیم در همه جا اسمش تغییر میکنه. ببینید این لیول 2 تو پراپرتیز هم اسمش تغییر کرده. لیول مثلا 3 رو بریم بسازیمش. ببینید L3 خط فاصله third floor. اوکی، همینجا تغییر کرد، هم اینجا تغییر کرد و وقتی لیول 3 رو انتخاب میکنیم در پراپرتیز هم اسمش تغییر کرده. ولی همچنان مشکلی که وجود داره، نگاه که بکنین در قسمت پراجکت براوزر اسم لیول L1 یعنی لیول اولی که خودش به صورت دیفالت بوده و لیول دوم دیفالت تغییر کرده، ولی در اینجا در قسمت ویو و در قسمت پراپرتیز تغییر نکرده. پس ما باید یا از اینجا بیایم تغییرش بدیم و اون اسماشو یکی کنیم یا از اینجا. خب میایم، من این لیول 1 رو انتخاب میکنیم، میزنیم L0 خط فاصله ground floor و همچنین برای L2 هم که میزنیم L1 خط فاصله first floor. اینطوری بچه ها تمام لیول هامون، یعنی تمام اسم لیول هامون با کد ارتفاعیشون و طبقه شون یکیه. یعنی الان L0 کد ارتفاعی 0 و 0. ما دیگه قاطی نمی کنیم که الان این چون L1 بود این ممکنه که مثلا لیول 1 باشه. الان به ترتیب L0 0 0. طبقه فرست فلور L1، طبقه سکند فلور L2 و سورتش هم اینجا به هم نمیخوره اصلا. به ترتیب همه رو اینجا سورت کرده و در پروژکت براوزر حضور داره. توضیحی در قسمت پروژکت براوزر بهتون بدم. یه ذره بازش کنم که با وضوح بیشتری ببینیم. بچه ها در روید 2024 در قسمت پروژکت براوزر همه چی رو به صورت پیش‌فرض قرار دادن. یعنی چه الکتریکال، چه مکانیکال، چه پلامینگ، چه استراکچرال. و چیزی که ما احتیاج داریم و باهاش داریم کار میکنیم این قسمت آرکیتکچراله. در قسمت آرکیتکچرال همه چی قرار گرفته: فلور پلان، سایت پلان، سیلینگ پلانز و همچنین الیویشن ها. و مورد دیگه هم هست، حتی سکشن هایی که در طول پروژه ما میگیریم هم به اینجا، به این قسمت اضافه میشه. خب اینو به حالت اولش برگردونیم، بریم دوباره سراغ مبحث لول ها. خب بچه ها ببینید اینجا این سیمبولی که وجود داره، همونطور که میدونید ما این سیمبول رو برای کد ارتفاعی در پلان ها استفاده میکنیم و این سیمبول نشان دهنده علامت لول نیست. ما میتونیم این سیمبول رو تغییر بدیم و تغییرات دیگه هم میتونیم توی لول انجام بدیم. بریم که بهتون نشون بدم. یه لول رو انتخاب میکنیم، میریم به قسمت پراپرتیز. در پراپرتیز یه سری اطلاعاتی داریم، مثل الیویشن که ارتفاع لول رو از 0 و 0 نشون میده، مثل اسم لول و اطلاعات دیگه. یه تب دیگه داریم به اسم edit type. بچه‌ها این edit type یه نکته خیلی مهم داره که شما وارد edit type هر آبجکتی میشید حتما اول دوپلیکیت بگیرید که فقط تغییرات روی اون که آبجکتی که انتخاب کردید انجام بشه. دوپلیکیت رو میزنیم، مثلا میزنیم my level، بعد بهش یه اسم بدیم، اوکی میکنیم. وقتی که وارد
تایپ پراپرتیز میشیم، اینجا ما همه چی داریم، مثل لاین ویت یعنی ضخامت خط رو داریم، کالرش رو داریم یعنی رنگ خط رو داریم، لاین پترن داریم که اینا همه قابل تغییره. ببینیم مثلا این کالر رو میتونیم تغییر بدیم، بذاریم روی چه میدونم بنفش. لاین پترن رو میتونیم از حالت سنتر تغییر بدیم، بذاریم رو دش. و سیمبولی که با هم دیگه صحبت کردیم میتونیم تغییرش بدیم. اینجا دو تا حالت بیشتر نداره سیمبل، یا اینکه بذاریم بیارمش این برتر، یا اینکه روی این حالت مای لول هد سیرکل باشه یعنی همین حالتی که الان هست، یا اینکه نو بابل یعنی بابل نداشته باشه. اوکی کنیم. ببینید تغییراتی که انجام دادیم فقط روی این لولی که انتخاب کردیم اعمال شده و بقیه لول ها به صورت خودش هست و هیچ تغییری روش انجام نشده. و این نکته خیلی نکته طلایی و مهمیه. بچه ها اینو نباید هیچ وقت یادتون بره. همیشه توجه کنید که داپلیکیت رو برای هر آبجکتی بگیرید. مطمئنا من نمیخوام که این به این شکل باشه. میریم توی properties edit type، رنگش رو به حالت مشکی برمیگردونیم، اینم به حالت سنتر برمیگردونیم و اینم فعلا میذاریم روی سیرکل باشه. و مورد بعدی که اینجا وجود داره اینه که میخوایم این سیمبولمون هم در انتهای خطمون باشه، خط لولمون باشه، هم در ابتدا، یعنی ما میتونیم هر دو طرفش این سیمبول رو داشته باشیم. نگاه کنین به این صورت، یعنی ببینید هم این ور وجود داره هم این ور، که خب ما به صورت عادی و روزمره همچین کاری نمی کنیم. اوکی، دوباره میریم تو edit type، اینو برمیداریم و اپلای میکنیم و اوکی. بچه دلیل داپلیکیت گرفتن از هر آبجکتی اینه که شما یه وقتی میبینید توی پروژه هستید، یه پروژه ای رو دارید مدل میکنید که از هر آبجکتی چند تا دارید، مثلا 40 تا در دارید، میخواین یه دونه از درها رو تغییر بدید. اگر داپلیکیت نگیرید تمام درها تغییر میکنه و این یه معضل میشه براتون. بعد شما با مشکل بزرگی روبرو میشید، یعنی این 40 تا در همش تغییر میکنه، ولی شما میخواستین یه در مثلا در سرویس رو عوض کنید، یعنی اینکه هر آبجکتی رو باید همین کارو کنید، چه سقف باشه، چه در باشه، چه دیوار باشه، چه پنجره باشه، همه رو اول دوپلیکیت میگیرید و بعد تغییرات رو اعمال میکنید. خب بچه ها همونطور که گفتم این علامت دایره نشان دهنده کد ارتفاعیه، درسته؟ ما میخوایم اینو تغییر بدیم. چی کار باید بکنیم؟ ما معمولا علامت لول ها رو یه حالت به علاوه‌ای که یه مثلث بهش کنارش قرار داره نشون میدیم، درسته؟ پس ما باید این فامیلی رو به فامیلی های خودمون اضافه کنیم تا بتونیم به این سیمبل لولمون رو تغییر بدیم. میریم به قسمت اینسرت، لزومی به انتخاب هیچ قسمتی هم نیست، وارد قسمت اینسرت میشیم و قسمت لود فامیلی رو میزنیم. اینجا نگاه کنیم تو قسمت لود فرام لایبرری لود فامیلی رو میزنیم و از اینجا میریم کجا؟ میریم همون RBT های 2021 رو که من براتون توی تلگرام گذاشتم. توی دسکتاپ میریم RBT 2021 رو پیدا میکنیم و از اینجا چیزی که باید در نظر داشته باشیم اینه که آبجکتی که ما میخوایم وارد کنیم یه آبجکت دو بعدیه. خب وارد لایبرریز که میشیم میریم وارد انگلیش. آبجکت های دو بعدی در قسمت انوتیشن قرار دارن. بقیه آبجکت ها که سه بعدی هن مثل فرنیچر، کالمز یا این پایپ ها و موارد دیگه اینا سه بعدی هن. دو بعدی ها در انوتیشن قرار دارن. انوتیشن رو باز میکنیم و وارد این صفحه میشیم. چیزی که ما اینجا لازم داریم مای لول تراینگله. میریم پیدا کنیم اینجا. ببینیم با دقت و نگاه کنیم. اینها مای لول هد تراینگل و این رو اوپن میزنیم، لود میکنیم. روید به صورت هوشمند اینو میبره دقیقاً سر جایی که باید قرار بگیره قرار میگه. یعنی اینکه الان ما بریم اینو بزنیم
لولمون رو انتخاب کنیم، ادیت فامیلی رو بزنیم و بریم قسمت سیمبل باز کنیم. میبینیم که یه فامیلی بهش اضافه شده، در صورتی که قبلا همین دوتا بود دیگه، درسته؟ میزنیم روی مای لول هد ترایانگل اسپات، اپلای میکنیم و اوکی. ببینین دقیقاً چیزی شد که ما دنبالش بودیم و میخواستیم. به یه نکته خیلی توجه کنیم. من در طول آموزش به نکات طلایی که طی تجربه به دست اومده اشاره میکنم. شما فیلم رو کامل و با دقت ببینید و نکته برداری کنید. حتی شده چند بار فیلم رو نگاه کنید که این نکته ها در ذهنتون نهادینه بشه. اینجا من الان میخوام یه نکته طلایی دیگه بگم. ببینید ما فقط یه لول رو تغییر دادیم دیگه. نمیتونیم که دوباره بریم تک تک لول ها رو انتخاب کنیم، بریم رو ادیت تایپش و اینجا دوپلیکیت بگیریم و دوباره همه اون مراحل رو تکرار کنیم. چیکار میکنیم؟ اینجا یه دستوری بهتون یاد میدم. این دستور مچ پراپرتیزه که اگر روی کت مسلط باشین، روی کت هم داشتین، دقیقاً دستور مچ پراپرتیز اینجا مثل کت شورتکاتش MA. دوستان به پایان جلسه دوم رسیدیم. در این جلسه آموزش دیدیم که چجوری ارتفاع لول ها رو تغییر بدیم. یاد گرفتیم که چجوری به روش های مختلف لول ها رو رینیم کنیم. همچنین با دستور خیلی کاربردی مچ پراپرتیز آشنا شدیم. یاد گرفتیم که چجوری یه فامیلی رو به داخل پروژمون لود کنیم. یاد گرفتیم که حتی یه دونه سیمبل بسازیم برای لولمون و لودش کنیم داخل پروژه و همچنین نکات کاربردی دیگه ای که در طول این آموزش با هم داشتیم. اگر جلسه اول رو ندیدید لینکش رو در بالا یا در دیسکریپشن میذارم، حتما جلسه اولم ببینید چون نکات مهمی توش ذکر شده. اگر احیانا در طول آموزش با مشکلی مواجه شدید و مطلبی رو متوجه نشدید، حتما در کامنت ها بهش اشاره کنین. من حتما پاسخگو هستم، حتی اگه لازم باشه ویدیویی درست میکنم تا کاملا این مطلب براتون توجیه بشه. دوستان نکته مهم در یادگیری هر نرم افزاری تمرین و تمرین و تمرینه. یعنی فقط باید اراده داشته باشین و تمرین کنید. اگر مطالب این جلسه براتون مفید بود و شما بسیار لذت بردید، ازتون خواهش میکنم که لایک کنین، برای دوست مهندستون حتما شیر کنین. همچنین اگه تا الان کانال الهام آرکن لایف رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. سپاسگزارم که تا آخر جلسه دوم همراه من بودید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.